به شما دوستان عزیز خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک ژاکت بسیار زیبا که مناسب فصل هستش. خیلی زود و سریع و راحت شما میتونید این کار زیبا رو بافت بزنید. برای این کار ما ابتدا میایم به شکل یک مستطیل بافتمون رو توی رفت و برگشتی اون رو یک پترن رو تکرار میکنیم و اون رو بافت میزنیم و در ادامه مستطیلمون که کامل شد گوشه های کار رو به این صورت روی همدیگه قرار میدیم. این قسمت رو تا جای مورد نظر دوخت میزنیم، ما بقیه اون میشه حلقه آستین ما. سمت دیگه بافت هم به همین صورت این قسمت رو دوخت میزنیم، ما بقیه حلقه آستین هست. یکی از مزایای این ژاکت این هستش که احتیاج به سرشانه و پهلوی کار نیستش. پس همونطور که گفتم این قسمت میشه آستین، این قسمت هم که کل بدن کار رو در بر میگیره. و در نهایت هم میایم دور بافتمون رو بافت میزنیم که به عنوان سجاف کارمون قرار میگیره. بسیار آسون هست این کار، همونطور که گفتم خیلی زود بافته میشه. برای این کار من از دو رنگ نخ استفاده میکنم، توسی و لیمویی. نخ لیمویی که یک کلوف هم نبرده، حدود 50 گرمش رو بافت زدم. نخ توسی رو حدود 600 متر نخ من استفاده کردم در این کار و از 2 مارکر استفاده میکنیم و سوزن برای این کار. نخ مصرفیم هم کانوای اوزای هست دوستان. شما از هر نوع نخ دیگه‌ای میتونید استفاده کنید. من نخی بود که در دسترسم بود. میتونید از نخهای ترک هم استفاده کنید و کانواهایی که پرز نده و ماندگاری در واقع بهتری داشته باشه. این کانوا رو شما با قلاب 5 یا 6 میتونید ببافید، ولی من اون رو با کانوا قلاب شماره 8 اون رو بافت میزنم. برای ژاکت ها به نظرم بهتر هستش که قلاب بزرگتری رو استفاده کنید تا هم کانوای کمتری مصرف بشه، هم اگر دوست دارید کارتون یه خورده شل وایسه زیاد سفت نباشه بهتر هست که خب قلابتون رو سایز بزرگتر انتخاب کنید. و در رابطه با اندازه این کار دوستان، این کاری که من الان بافت زدم، عرض کار رو من حدود 130 سانتی متر بافتم و قد کارم میتونه 60 تا 62 سانتی متر باشه، بسته به تعداد زنجیره هایی هستش که شما میزنید. زنجیره هاتون باید عدد زوج باشه حتما. و برای سایز اسمال یا همون سایز کوچیک شما میتونید حدود 115 سانتی متر زنجیره بزنید. برای سایز مدیوم 120 سانتی متر و سایز لارج 125 سانتی متر و 2x لارج که الان من استفاده کردم 130 سانتی متر زنجیره بزنید. یعنی تعداد زنجیره شما برمیگرده به سایزی که دارید استفاده میکنید و اینکه حالا شل میبافید، سفت میبافید، سایز قلابتون اون اندازش میتونه متفاوت باشه. این اندازه ها تقریبا حدودی هستش دوستان. پس حتما هم همونطور که گفتم عدد زوج باید باشه در نهایت. خب بریم پس برای شروع این آموزش. دوستان من اینجا یه سایز کوچیکش رو پترنش رو آموزش میدم و برای دوخت و بقیه کارها میریم روی خود بافتمون. برای اینکه گره‌ای که ابتدای بافتمون میزنیم یه خورده سفت‌تر وایسه، به این صورت چند دور اونو دور دستمون میپیچیم و در ادامه نخ میگیریم، به این صورت اون رو میکشیم. یه گره محکم‌تری اینجا داشته باشیم. به تعداد مورد نیازتون همونطور که گفتم سایزتون رو در نظر میگیرید، زنجیره میزنید. زنجیره هاتون عدد زوج باید باشه. 1 زنجیره ها رو شل ببافید. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 تا زنجیره. همونطور که گفتم من حالا فعلا کوچیکش رو بافت میزنم. 12 تا زنجیره میزنم. عدد زوج باید باشه. میام روی زنجیره آخر رو یک نخش رو میگیرم، بهش یک مارکر میدم. خب به این صورت و در ادامه بافتمون حالا یک زنجیره میزنم. میام پایه ای رو که الان بهش مارکر دادم
یک پایه متوسط. بافت بر مبنای پایه متوسط هست. نخ روی قلاب، روی پایه‌ای که مارکر داره یک پایه متوسط میبافیم و باز هم میام به این پایه یک مارکر میدم به این صورت و بافت رو حالا ادامه میدم. از پایه بعدی یک نخش رو همینطور که میبینید میگیرم، پایه متوسط میبافم، اون رو به این شکل ادامه میدم. هر تعداد زنجیره‌ای که زدید بر مبنای سایز میایم روش یک پایه متوسط به این صورت تا پایان رنج بافت میزنیم و پایه آخر 12 پایه متوسط، یعنی شما هر تعداد زنجیره‌ای که زدید باید همون تعداد پایه متوسط بافته باشید طبق الگویی که گفته شد. خب به این صورت و در ادامه بافت حالا میام اینجا یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم روی همین پایه که الان ببینید این پایه‌ای هست که پایه متوسط رو بافتم، روی آخرین پایه متوسط یک پایه متوسط میبافم و در ادامه پایه بعد رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی تکرار میکنم، 2 تا نخ بافت رو میگیرم و 2 تا پایه متوسط یک جا میبافم، یک پایه رها، پایه بعد، 2 پایه متوسط یک جا، یک پایه رها، ادامه میدم اون رو، پایه بعدی، 2 پایه متوسط، یک پایه رها، بعدی 2 پایه متوسط یک جا، یک پایه رها، بعدی 2 پایه متوسط. پایه متوسطه 2 تا که یک جا میبافیم آخر رو که بافتیم، پایه بعدش یعنی بعد از اون دیگه پایه رها نمیشه، پایه بعدیش رو که مارکر هم زده بودیم، حالا اینجا میتونید مارکر رو در بیارید، روی همین پایه یک پایه متوسط ببافید. پس دوستان ببینید ابتدای بافت یک پایه متوسط بافته میشه، یک پایه رها، 2 پایه متوسط، آخر رنج بعد از پایه‌ای که 2 تا پایه متوسط یک جا بافته شد پایه‌ای رها نمیشه، بعدیش یک پایه متوسط بافته میشه، یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم، همین پایه یک پایه متوسط میبافیم. اگه دوست داشتید میتونید پایه رو بهش مارکر بدید که ابتدای رنج رو داشته باشید. یک پایه رها میشه، پایه بعد 2 پایه متوسط یک جا میبافم، یک پایه رها، بعدی 2 پایه متوسط، یک پایه رها. این الگو تکرار میشه، تکرار رنج قبل هست، این پترنمون هست که تکرارش میکنیم. 2 پایه متوسط، یک پایه رها، اون رو ادامه میدم، 2 پایه متوسط، یک پایه رها، بعدی 2 پایه متوسط و پایه آخر که پایه بعدش میشه 2 تا نخش رو میگیرم، یک پایه متوسط به این صورت هم اینجا بافت میزنم. ببینید این شکل بافت و یک زنجیره میزنم. اگه دوست داشته باشید تعداد رنج هاتون بیشتر باشه میتونید با این رنگ با همین رنگ ادامه بدید. اگر دوست ندارید میتونید، اگه بخواید ادامه بدید که برمیگردید الگو رو تکرار میکنید. اگر نه یک زنجیره که زدیم میایم نخ رو اینجا کاتش میکنیم و با رنگ بعدی میایم بافت رو ادامه میدیم. خب به این صورت رنگ جدید رو هم که وقتی میخوایم اتصال بدیم برای اینکه کارمون محکم تر بشه، از پایه آخر به این صورت نخ رنگ جدید رو میایم وارد میکنیم. من اینجا میام 2 تا گره میزنم که کارم یه خورده محکم تر وایسه، چون بافتی هست که درون لباس میپوشیمش در واقع خورده محکم تر باشه. خب همون پایه آخر میایم با قلاب نخ رو میاریم روی بافت، یک زنجیره اینجا میزنیم، کار رو میچرخونیم. حالا با رنگ لیمویی بافت رو ادامه میدیم. همون پایه یک پایه متوسط، یک پایه رها میشه،
پایه بعد 2 پایه متوسط می بافم، 1 پایه رها، پایه بعد 2 پایه متوسط، 1 پایه رها، پایه بعد 2 پایه متوسط، 1 پایه رها و طبق الگویی که بافت می زدیم اون رو ادامه میدیم. من حالا اومدم 1 رج رو فقط لیمویی بافتم و قطع کردم نخ رو، دوباره با رنگ توسی ادامه دادم. همونطور که گفتم شکل کار دیگه برمیگرده به خودتون. پایه آخر 1 پایه متوسط، چون که میخوام رنگ رو تعویض کنم و باز هم با رنگ توسی ادامه بدم، پس نخ رو کاتش میکنم. به این صورت باز میام با همون رنگ توسی بافت رو ادامه میدم به همون روشی که گفتم. پایه آخر قلاب رو وارد میکنم، نخ رنگ جدید رو میکشم میارم بیرون، اون رو گره میزنم. این نخهای اضافه هم موقع دوختن گوشه کار که میشه آستین بافتمون، تمیزکاریشون موقع انجام میشه. به این صورت نخ رو میارم روی بافت، 1 زنجیره میزنم، برمیگردم به پشت، همونجا 1 پایه متوسط، 1 پایه رها میشه، پایه بعد 2 پایه متوسط، 1 جا 1 پایه رها، بعدی 2 پایه متوسط بافته میشه، 1 پایه رها میشه، بعدی 1 پایه متوسط، 2 پایه متوسط، 1 پایه رها و به همین صورت این الگو رو دور تا دور بافتمون به اندازه‌ای که مد نظرتون هست و گفته شد کامل میکنید. پایه آخر 1 پایه متوسط، 1 زنجیره. اگه دوست دارید که تعویض رنگ کنید، باز نخ رو میایید اینجا کاتش میکنید و نخ جدید رو وصل میکنید. اگر هم نمیخواید رنگتون تغییر کنید که باز کار رو میچرخونید به پشت و طبق الگویی که گفته شد این پترن رو کامل میکنید. خب دوستان، بعد از اینکه به اندازه مورد نظرتون کار رو بافتید و اون رو به اتمام رسوندید، همونطور که گفتم برای من 60 سانتی متر شده در قد کارم که 130 تا زنجیره زده بودم. حالا در پایان رج ببینید من میخوام بافت آخر رج رو طوری ببافم که مثل ابتدای بافتم باشه. پس میام چیکار میکنم؟ شما به فرض بگیرید که این بافت رو کامل بافتید، تعداد رج ها رو بافتید، رج پایانی بافت رو میخواید اینجا بافت بزنید. برای این کار 1 زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، همون پایه 1 پایه متوسط میبافیم. توی این رج پایه رها نمیشه، روی هر کدوم از پایه ها ما میایم 1 پایه میخوام اینجا 1 پایه متوسط میبافیم. پس پایه رو رها نمی کنیم. هر تعداد زنجیره‌ای که ابتدای بافتمون زدیم، حالا میایم اینجا بافت میزنیم همون تعداد زنجیره. به این صورت. خب پس روی هر پایه 1 پایه متوسط میبافیم تا به آخر رج برسیم. 1 زنجیره میزنیم و نخمون رو اینجا میایم کاتش میکنیم. خب بعد از اینکه کار دوخت و کار بافت پترنمون به اتمام رسید، ما حالا میخوایم بافتمون رو، گوشه های بافت رو به صورت مثلثی کنار هم بیاریم و در واقع حلقه آستین رو مقدارش رو بدوزیم. خب اول انتخاب کنید که پشت و روی کارتون کدوم باشه. البته خیلی توفیری هم نداره، در هر صورت اینها مثل هم هستن، ولی این میشه روی بافت من، همین روی کارم بود که الان میبافتم. پس میام چیکار میکنم؟ میام این قسمت بافت رو، امیدوارم اینجا خوب دید داشته باشه، به این صورت. خب این قسمت بافت رو به صورت مثلثی اون رو روی هم قرار میدیم به این صورت. این میشه پشت بافت من که من دوخت که میخوام بزنم به این صورت دوخت میزنم و اینجا هم که
روی بافت من هست. حالا من اینجا رو اندازه میزنم، ببینید به این صورت. این نخها میتونه ملاک من متر رو برمیدارم و این برای حلقه آستین از بالای نوک کار، این مثلثی بالای کار متر رو میذاریم و حدود 14.5 سانتی متر، 14.5 اینجا اجازه بدید، بله اینجا 14.5 سانتی متر رو بهش مارکر میدم. به این صورت دو طرف کار مارکر داده میشه. خب این میشه حلقه آستین من اینجا. من حالا این قسمت بافت رو میام دوخت میزنم و برای دوخت کار هم میام از پایین بافتمون اینجا که مارکر زدیم و فیکس شده. خب میام اینجا، حالا سوزنتون رو هم با کاموا نخ میکنید. این مارکر رو که دیگه احتیاجی ندارم بهش، در میارم از همون ابتدای بافت، میام سوزن رو وارد میکنم، آخر نخ رو یک مقدار نگه میدارم، دوباره برمیگردم همونجا و کار رو فیکسش میکنم. میتونید یکی دو بار رفت و برگشتی ابتدای بافت رو به این صورت فیکسش کنید. خب و میام درست روبروی هم پایه ها رو میگیرم، دوتا پایه این دوتا نخش رو اینجا در واقع میگیرم، یه جوری دوخت بزنید دوستان که فاصله خیلی بینش نباشه، بین کوک ها، به این صورت. چیز خاصی نه، اونا رو هم میذاریم همونطور که گفتم، فاصله خیلی نداشته باشه و به این صورت اتصال میدیم دوتا گوشه کار رو. خب به این شکل این دوخت رو من ادامه میدم تا برسم به جایی که مارکر زدم. خب من دوخت کار رو اینجا زدم تا رسیدم به جایی که مارکر داشتم. خب مارکر رو اینجا درش میارم و یک بار دیگه همینجا رو برمیگردم تا اینجا کارم فیکس بشه. حالا میام به این صورت، بدید یکی دو بار دیگه هم برم. خب و در ادامه حالا به این صورت میام و دو سه بار هم به این شکل اینجا رو در واقع کوک میزنم. خب و در ادامه کار حالا نخ رو میچرخونیم لابلای پای نخ هایی که پشت باف هست و به این صورت میایم اون رو پنهونش میکنیم به این شکل. خب به این صورت اون رو میچرخونیم و در پایان نخ رو کات میکنیم. سمت دیگه بافت رو هم درست مثل چیزی که اینجا الان انجام دادیم، سمت دیگه کار رو هم به همین صورت دوخت میزنیم. خب بعد از اینکه دوخت کارمون به پایان رسید، ما حالا میخوایم این قسمت بالای بافت رو به صورت مچ کارمون بافت بزنیم. برای این کار این روی بافت الان هست، این پشت بافته همونطور که نخ اضافه داره، این روی بافت. خب میام از قسمت پایین بافت اینجا قلاب رو وارد میکنم و نخ میگیرم. میتونیم اینجا گره بزنیم که کارمون محکم تر باشه و دوتا گره اون رو فیکسش میکنیم و 1 2 3 زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند. ما میخوایم دور تا دور کارمون رو پایه بلند ببافیم و بعد در ادامه پترن رو روش پیاده کنیم.
حالا تعداد این پایه بلندها میتونه متغیر باشه، ولی حتما باید پایه بلندها عددی زوج باشه. نه خیلی فاصله بدید، نه خیلی کیپ هم ببافید که حالت چیندار باشه. 1 ادامه میدم با بافت پایه بلند. خودتون متوجه میشید توی بافت که کجای کار رو باید ما پایه بلند ببافیم و هر دوتا مچ رو به یک اندازه پایه بلند روش بافت بزنید، تعدادش فرق نکنه. خب به این صورت این پایه بلندها رو ادامه میدیم، بافت میزنیم. همونطور که گفتم باید عددی زوج باشه. خب به قسمت ابتدای بافت که رسیدیم، میایم روی پایه زنجیره در واقع سوم شروع رج یک پایه بست میزنید. حالا برای شروع رج بعدی بافت برجسته از زیر و رو داریم. یک زنجیره اینجا میزنیم، دور همین 3 تا زنجیره که تو رج قبل بافته شده یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافیم. پایه بعد به صورت برجسته از پشت یک پایه بلند، بعدی پایه بلند برجسته از رو، بعدی پایه بلند برجسته از پشت و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، یکی رو یکی زیر، اون رو ادامه میدیم و کاملش میکنیم. به آخر رج که رسیدیم روی اولین پایه برجسته از رو یک پایه بست میبافیم. برای شروع رج بعدی این الگو رو حالا دوستان تکرار میکنیم. 4 مرتبه این الگو تکرار بشه کافی هست. 1 مرتبه بافتم، برای رج دومش یک زنجیره میزنم دور اولین پایه برجسته به صورت پایه برجسته از رو بوده، یک برجسته از رو همونطور که پایه ها دیده میشه به همون صورت میبافیم. یعنی برجسته از زیر همون زیر بافته میشه، برجسته های از رو به همون صورت. یک پایه بلند برجسته از پشت، یک پایه بلند برجسته از رو. خب این الگو رو پس میایم تکرارش میکنیم. اون رو کامل میکنید، بست میزنید، یک زنجیره و دوباره یک پایه بلند برجسته از رو، یک پایه بلند برجسته از پشت. اون رو تکرار میکنیم تا 4 مرتبه این الگو رو تکرار میکنیم و در نهایت بست میزنیم و نخ رو کاتش میکنیم. ببینید من این سمت بافت رو کامل کردم، آستینش رو به این صورت. حالا این اندازه این میتونه متغیر باشه، کم و زیاد. به این صورت طبق همین الگو اون رو هم کامل میکنم. خب در ادامه بافتمون حالا میخوایم سجاف دایره شکل دور بافتمون رو به بافت بزنیم. دوستان من میام این قسمت کار، این پایین که زیر آستین قرار میگیره که زیاد دید نداشته باشه، میام از روی یکی از پایه ها بافت رو شروع میکنم، نخ میگیرم و اجازه بدید نخ رو اینجا من ابتدا محکمش کنم طوری خیالم راحت تر باشه که نخ در نره و در ادامه همینجا میام نخ رو میکشم میارم بیرون و 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند. پایه بعدی یک پایه بلند و به این شکل اون رو ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم. درست بافتی رو که ما برای حلقه که نه، برای مچ آستین در واقع اجرا کردیم، اینجا میایم اون رو تکرار میکنیم. روی هر پایه یک پایه بلند میبافم، دور تا دور کارم میام میرسم به زنجیره سوم، بست میزنم و بافتی رو که روی آستین اجرا کردیم اینجا تکرار میکنم. یعنی برمیگردم میام اینجا که بست زدم، یک زنجیره دور همین پایه یک پایه بلند برجسته از رو، یک پایه بلند برجسته از پشت و به همین ترتیب 4 تا 5 رج
هم این سجاف دور کار رو میبافیم و در واقع کش بافی بافت میشه و اون رو به این شکل به پایان میرسونیم. خب عزیزان، این هم از پایان آموزش این ژاکت بسیار زیبا. امیدوارم ببافید و از بافت این کار زیبا هم لذت ببرید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.